بچه‌های 16 17 ساله شروع کردن، واقعا دمشون گرم. من بچه‌های کوچیکو میبینم ادمینن، نمیدونم طرف با مثلا 300,000 تومان، من میگم با 4 میلیون، طرف با 900,000 تومان رفته بازار، 900,000 تومان لوازم آرایشی کوچولو کوچولو خریده، پیج برای خودش زده، شروع کرده اونا رو فروختن و با سودش دوباره رفته اون لوازم آرایشی رو بیشتر کرده. حالا هر پروداکتی که تو میخوای بفروشی ازن اینجوری. هی منم همینجوری شروع کردم. منم با یکی دو تا کمربند شروع کردم، بعد شد 10 تا، بعد شد 100 تا، بعد شد 500 تا از یه دونه مدل. همینجوری آدم شروع میکنه. آدم از اولش تو اینجا نیستی که، پله پله. من همیشه میگم بچه‌ها پله پله. آدمایی که پله پله برن جلو 100% موفق میشن، 100% موفق میشن. ولی اونایی که دیدی مثلا یه مرحله میرن بالا، سعی ناامید میشن، میگن ای بابا نمیشه، بابا فلانی رو ببین چقدر پیشرفت کرده، فلانی رو ببین چه فروشی داره. بابا اونم پله پله شروع کرده، اونم آروم آروم شروع کرده.